گرمشوی حرارت سیاره و عاقبت‌های منفی آن، کم‌آبی، خشکسالی پیاپی و دیگر آفت‌های طبیعی باعث طرف وزنی شدن تأمینات با آب با صفت نوشاکی در بسیار کشورها و منطقه‌های جهان گردیده ایستاده است. معمای تغییریابی اقلیم و پیامدهای آن از مسئله‌های میباشند که جامعه جهانی را نگران کرده‌اند. کارشناسان تاکید می‌نمایند که امروز در تمام سیاره تأمینات با نیروی برق قناعت بخش نمیباشد، زیرا سال تا سال با سبب زیاد شدن اهالی طلبات به نیروی برق افزوده ایستاده است. در جمهوری تاجیکستان در زمان صاحب استقلالی مملکت محض با توجه و دستگیری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ده‌ها نیروگاه‌های برق آبی بنیاد شدند و طبق تحلیل‌ها تأمینات کشور با نیروی برق در قیاس با سال‌های اول صاحب استقلالی چندین درجه بهتر و خوبتر گردید، ولی وابسته به افزودن شماره اهالی پیشرفت اجتماعی و اقتصادی مملکت طلبات به نیروی برق نیز افزایش می‌یابد. امروزها ما را ضرور است که قوه برق را صرفه‌کارانه استفاده بریم تا دیگران نیز در فصل سرما به قوه برق تامین باشند. پیوست بودن تالار و مجموعه‌های ورزشی به سیستم گرم‌دهی امکانیت فراهم می‌سازد تا جمع آمد و مسابقه‌های گوناگون در فصل زمستان به تأخیر گذاشته نشوند. چاره‌بینی‌های ورزشی در مکان مناسب راه‌اندازی گردند. سیستم گرم‌دهی در این برابر می‌تواند از صرفه بر زیاد نیروی برق نیز پیشگیری کند. در ولایت سوخت در انشاءات‌های ورزشی برای ثمرناک استفاده بردن نیروی برق تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شود. مسئولین انشاءات‌های ورزشی ابراز می‌دارند که چاره‌بینی‌های ورزشی را اکثرا روزانه برگزار می‌نمایند و تنها در حالت‌های ضروری قوه برق را استفاده می‌برند. در فصل زمستان استفاده برق ما حرکت می‌کنیم، همواره صرفه‌کارانه استفاده بریم، چون که در اینجا مسابقه‌های جمهوری مسابقه‌های ولایت شده می‌استد، ما حرکت می‌کنیم همین قوه برق را صرفه‌کارانه استفاده بریم. چراغ‌های گرم کنک‌های داریم، چراغ‌های بسیار داریم، حرکت می‌کنیم، ما همواره صرفه‌کارانه استفاده بریم. در تالار ورزشی زرافشان ناحیه جبار رسولوف رهبریت و مسئولین مکتب ورزشی دهه زرافشان از گرمی‌دهنده‌های آلترناتیوی که با هیزم و انگشت گرم کرده می‌شوند استفاده می‌برند و این تالار ورزشی را گرم می‌نمایند. امروز ما مربیان ناحیه جبار رسولوف در تالارهای ورزشی قوه برق را ثمرناک استفاده می‌بریم. کوشش می‌کنیم که ما در حالت‌های ضروری قوه برق را استفاده بریم. بعضی تالارهای ورزشی را با سوزشواری‌های آلترناتیوی از جمله هیزم و کومور و گاز گرم می‌نماییم. ما کوشش می‌کنیم قوه برق را ثمرناک استفاده بریم. یادآور می‌شویم که قسم زیادی تالار و میدانچه‌های ورزشی که در دوران صاحب استقلالی مملکت بنیاد یافتند با سیستم یگانه گرم‌دهی پیوست بوده، تلفات نیروی برق در این گونه انشاءات‌ها دیده نمی‌شود. عوض کردن لامپ‌های عادی به لامپ‌های کم مصرف، خاموش کردن تجهیزات برقی در حالت‌های استفاده نشدن، ثمرناک استفاده بردن اسباب‌های برقی که با نیروی زیاد برق کار می‌کنند، یکی از راه‌های صرفه‌کارانه استفاده بردن قوه برق میباشد. مسئولین انشاءات‌های ورزشی ولایت سوخت کوشش به خرج می‌دهند از تمام امکانیت‌های ضروری استفاده برده قوه برق را ثمرناک استفاده برند. استفاده ثمرناک قوه برق در شرایط تاجیکستان نه تنها یک امر ضروری بلکه مسئولیت شهروندی و مهنت پرستی هر یک ساکن کشور محسوب می‌یابد که در اجرای امر مذکور هر یک شهروند را عهده‌داری می‌باید.